سلام، من حسینم و اینجا کانال منه. به کانال تراول بیس حسین خوش اومدید. من زمستون سال 99 با یک تور طبیعتگردی برای 3 روز به استان کرمان و شهداد رفتم تا از جاذبه های اونجا دیدن کنم. ما با اتوبوس بعد از ظهر سه‌شنبه از تهران حرکت کردیم و جمعه آخر شب به تهران برگشتیم و اقامتگاه ما یک اقامتگاه بومگردی در نزدیکی شهداد بود. در این سفر 3 روزه ما از جاهای مختلف دیدن کردیم که در ادامه می‌بینیم. صبح روز چهارشنبه در مسیر جای توقف کردیم تا از این کوههای رنگی دیدن کنیم. در ادامه در کویر توقف کردیم تا درختان گز را از نزدیک ببینیم. درخت گز در مناطق بیابانی و شور رشد میکنه و به خشکی مقاومه. از شاخه های این درخت ماده‌ای ترشح میکنه که بهش گزنگبین گفته میشه. درخت گز از شیرش گز تهیه میشه. نایم شیرش این شیرش شاید باورش سخت باشه، اما در بعد از ظهر روز اول سفرمون ما به دیدن یک آبشار در بیابان لوت رفتیم. آبشار کشیت. این آبشار در یک دره که نسبت به سطح بیابان گود عمیق بود واقع شده بود. دیدن این آبشار در کویر واقعا دلچسب. این آبشار دائمی در دره کشیت به طول 3 کیلومتر و در فاصله 40 کیلومتری شهداد در بخش گلباف استان کرمان واقع شده بود. ارتفاع این آبشار 12 متره. روز دوم سفرمون از دریاچه جوان شهداد دیدن کردیم. در فروردین سال 98 بارش باران و سیل باعث به وجود آمدن این دریاچه میشه. دریاچه فصلی نزدیک شهداد. دریاچه بسیار زیبا. خیلی هم بزرگه. وسط کویر دریاچه فصلی. الان که دارم این ویدیو رو میسازم این دریاچه از بین رفته، چرا که بعد از 2 سال از شکلگیری اون به دلیل خشکسالی و دمای بالای هوا به نمکزار تبدیل شده. این دریاچه در منطقه شهداد واقع شده بود و پدیده خیلی نادریه. باید بگم در اون زمان جاده شهداد نهبندان توسط این دریاچه به زیر آب رفته بود.
کویر لوت، استان کرمان. اینم دریاچه فصل. اینم قنات‌ها از بالا. بعد از اون از دریاچه دور شدیم و در مسیرمون به دیدن یک قنات رفتیم. در ادامه به یک روستای کویری رسیدیم و از یک کاروانسرای قدیمی در این روستا دیدن کردیم. در عصر روز دوم به دیدن مهمترین جاذبه این سفر یعنی کویر لوت رفتیم. بیابان لوت در ایران حدود 10% مساحت ایران رو در بر گرفته و از جمله مناطق خشک و بسیار گرم دنیا محسوب میشه. کویر لوت ایران به عنوان اولین اثر طبیعی ایران در فهرست میراث طبیعی یونسکو قرار داره. کویر لوت استان کرمان. کلوتا. باید در تفاوت بین بیابان و کویر بگم بیابان به مناطقی گفته میشه که بارش سالانه اون خیلی ناچیزه و به 50 میلیمتر نمیرسه و به همین علت پوشش گیاهی بسیار فقیری داره، ولی کویر به سرزمینی گفته میشه که نمک بسیار بالایی داره و به عنوان شوره‌زار شناخته میشه. کلوت‌های کویر لوت. کویرها در دوره‌های قبلی زمینشناسی دریاچه‌هایی بودن که خشک شدن و نمک به جای مونده از اونها مانع رشد هر گیاهی میشه. بنابراین کویر لوت بخشی از بیابان وسیع لوت محسوب میشه. بیابان لوت محدوده وسیعی هست که بخش‌هایی از 3 استان کرمان، سیستان و بلوچستان و خراسان جنوبی رو در بر میگیره. طول و عرض بیابان لوت در راستای شمالی جنوبی 900 کیلومتر و شرقی غربی حدوداً 300 کیلومتر برآورد شده. کلوت‌های شهداد، کویر لوت، استان کرمان. آقا سعید یه جا بگویم ناهار رو بخور.
صبح روز جمعه و آخرین روز سفرمون بعد از صرف صبحانه در اقامتگاه به طرف تهران حرکت کردیم و در مسیر بازگشت از باغ شازده ماهان دیدن کردیم. امیدوارم دیدن این ویدیو براتون مفید و لذت بخش بوده باشه. لطفاً برای حمایت از این کانال در کانال سابسکرایب کنید و ویدیو رو لایک کنید. باغ شازده ماهان، از حمایتتون خیلی ممنونم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.